بینندگان ارجمند اخبار آزادی، امروز سه‌شنبه 13 دکبر است. نشر امروزه برنامه را من خیرامان بقازاده تقدیم میکنم. توجه کنید به سرخط موضوعها. آماری نگران کننده در دوام 3 سال اخیر در صف نیروهای مسلح تاجیکستان با سبب‌های مختلف بیش از 100 نظامی هلاک شده است. وزیر طالبان استادان دانشگاه‌های افغانستان را حیرت زده و خشمگین کرد. او گفت دانشگاه‌ها باید برای جنگجویان طالب باز باشد و به امتحان. شما نمیتوانید انتظار داشته باشید که سربازان طالبان بعد 20 سال جنگ با کافران امتحان سپارند. دیوانه‌سای و سیل‌های پی در پی. ساکنان کنار این رودخانه نگرانند که ساحل بندی ناتمام میتواند دیگر بار خانه‌های آنها را در خطر گذارد. او در نمی‌نواد که سیل اومد ما پا بزنه براشون خلاص میشه. 10 سال میدان نمی‌سپاره. حکومت تاجیکستان گفته است در مدت 3 سال در صف نیروهای مسلح بیشتر از 100 سرباز به هلاکت رسیده است. در یک گزارش حکومت به نام سازمان ملل که رادیوی آزادی آن را روز 13 دکبر دید آمده است، این تعداد نظامیان در سالهای 2019 تا سال 2021 جان دادند و سبب رعایت نشدن آیین‌نامه نظامی، بدرفتاری با سربازان نوآمده و سوء استفاده افسران از مقامشان است. حکومت گفته است با وجود تلاش‌ها برای ریشه‌کن کردن بدرفتاری در قسم‌های نظامی، ظهورات مذکور و پنهان کردن آن از طرف افسران همچنان وجود دارد. در مدت 3 سال 639 مقام رسمی و فرمانده تاجیک برای پنهان داشتن جنایت‌ها در قسم‌های نظامی به جوابگری کشیده شدند و یا تنبیه گرفتند. در خوجند تحقیق سوختار اخیر هفته گذشته در نزدیکی بازار پنجشنبه سر شده است. صبح 9 دکبر در بینای شرکت شرق که یکچند فروشگاه و کارگاه‌های دوزندگی و مهمانخانه را در بر می‌گیرد، سوختار سر زد و زیانی کلان آورد. حالا نیمی از تاجران و کارگران آن بیکار ماندند. همکارم فرزان محمدی از جریان تحقیق گزارش می‌دهد. مسئولان جمعیت دارای مسئولیتش محدود شرق و فروشندگان دکان‌های این بنا 5 روز باز پیامد سوختار عظیم را برطرف می‌کنند. سوختار اساساً به دکان‌های دوزندگی و آرایشگاه زنانه اثر کرده است. حالا مالکان دست کم 17 دکان بیکار ماندند و انتظار برقرار شدن آن هستند. این زمان گروه کاری با یکچند مقامات‌ها تشکیل کرده شده. امروز ها همون ضرری رسانده شده حساب کرده شده ایستاده است. هرچند مساحت سوختار حدود 75 متر مربع گفته می شود، مقامات انتظامی می گویند به زودی حجم خسارات را نیز اعلان خواهند کرد. سبب حادثه نیز معلوم کرده خواهد شد. مالکان اصلی این شرکت آماده نشدند در نزد دوربین رادیوی آزادی سخن کنند. از اداره سوختارنشانی گفتند که به جای حادثه 10 ماشین آبپاش سوختارنشانی از شهر خوجند و ناحیه‌های اطراف آورده شده به مقدار تقریباً 150 میلیون سومانی عمارت و انشاءات از کام آتش نجات داده شده است. گرد و اطراف خودی بازار شرق، یعنی که در آنجا جدیمه بازار پنجشنبه در پهلویش مرکز سودای بدرمون انیختگش و خودی مهمانخانه در آنجا جایگیر شده است و باقی مانده تقریبا 160 دکان‌هایی که در پهلوی آن جایگیر شده بود خودی در داخل همون بنا از سوختار ایمن نگاه داشته شده. با سرد شدن هوا در این اواخر حادثه های سوختار در نواحی ولایت سوخت بیشتر شدند. بر پایه اطلاع مقامات دوام 11 ماه سال جاری در سوخت 460 سوختار به قید گرفته شده است که بسیارشان در پی نقض قاعده های بی‌خطری رخ دادند. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر خوجند. در شهر کولاب ساکنان محله که از نزدیکیش دریاچه دیوانه‌سای می‌گذرد از صفت ساحل بندی راضی نیستند. به گفته آنها سیل نچندان بزرگ اخیر صفت پست کار را نشان داد. در این باره گزارش محمود جان رحمتزاده. رودخانه دیوانه‌سای در شهر کولاب. در بارانگری‌های سخت آب از ساحل‌های آن به بیرون می‌ریزد. ماهیمه سال گذشته سیل از این رودخانه خرابی آورد. در نتیجه چند نفر فوتید و منزل‌های زیست آسیب دیدند.
پس از این مقامات برای مستحکم کردن رودخانه کارهایی را انجام دادند، ولی یک ماه پیش کار متوقف شد. این حالت ساکنان منطقه را نگران کرده است. یعنی به نظر گرفته بودن، نگاه کرده بودن باید تو همه جا را بتون میگرفتن. امیم سال اومدن همه را کندن با ماشینا، اون جور خیلی کردن دیگه ازیمون نمیشوه. امو کنده رفته است برای که اجاره زدن یک بار معیب کردن. کار مستحکم کنی ساحل با بتون از پایین رودخانه آغاز شده بود. ساکنان میگویند که باید این کارا نه از پایین رودخانه شروع میکردند. روز 8 نوامبر در پی باران‌های شدید دوباره سیل آمد. درخش نونده میدن نگاه که ای ترس همی اوه یکی 10 سال بخدو اینجا اوه نیست بودن میگذاریم ما با همی با سطل با همی خر خینگله میکشیم اوه هم درخت رو خرید کردیم او داری نمی نواکی سیل آمد ما پاک زمین بارشون خلاص میشیم 10 سال میدان نمیسوزه. ساحل دیوانسای و شورکسای را حکومت جمهوری مستحکم میکند. در حکومت کلاب گفتند ساحل مستحکم کنی انجام نشده است. ساکنان میگویند رودخانه از سنگپور و خطر بیشتر شده است. سیل میآید به درون خانه‌های ما را میروه. این اگر ایدا بیاید اینجا را بشوه بروه، اگر دیگه نه کودکان مکتب رفته میتونن نه تکنیکا باید گذشته میتونه. این سیل روز 8 نوامبر این سال است. سیلی که به گفته ساکنان کاری بی‌صفت در دیوانسای را آشکار کرد. سمنتی ساحل را شسته، ارماتورهای پایانی ساحل را به بیرون برآورد. سنگ و شغل از بالا آمده در پایان رودخانه جمع شد. ساکنان میگویند اگر آن روز باران دوام میکرد خرابی های رود بیشتر میشدند. نشانه های آفت تیرماهی هنوز دیده میشوند. محمود جان رحمتزاده، آزادی، کلاب. وزیر تحصیلات عالی طالبان با یک بیانیه غیر عادیش خشم استادان دانشگاه‌های افغانستان را برانگیخت. او چند پیش گفت حق تحصیل در دانشگاه‌های عالی کشور را فقط طالبان دارند که به قول او 20 سال با کافران جنگیدند. وزیر طالبان گفت سوال در امتحان هم باید از آنها درباره آن باشد که چند بمب ترکانده و چند کس را کشتند. گزارشی را در این باره همکارم اسکندر خواجه میرزاده تقدیم میکند. در 2 دهه گذشته طالبان در جنگ با حکومت روبه‌غرب افغانستان به طور گسترده از جهاز ترکنده و بمب‌های خودساخت کار گرفتند. ابتدای ماه دکبر سرپرست وزارت معلومات عالی حکومت طالبان محمد نیدا ندیم گفت هنگام تحصیل در دانشگاه‌های افغانستان طالبان سلاح بدست که در جنگ با نیروهای ایالات متحده آمریکا و پیمان ناتو از مواد ترکنده و بمب استفاده برده اند باید امتیاز داشته باشند. شما نمیتوانید انتظار داشته باشید که سربازان طالبان بعد 20 سال جنگ با کافران امتحان سپارند. با امتحان آنها باید بر اساس آن باشد که چند بمب و جهاز ترکنده را منفجر کردند. پیشنهاد دیگری مقامدار بلندپایه حکومت طالبان این است که در دانشگاه‌های افغانستان باید فقط برای پیروان این جنبش باز باشند و اعضای حزب‌های دیگر اسلامی از تحصیل محروم شوند. اعضای جمعیت اصلاح، حزب تحریر، خارجیان و دموکرات ها نباید در دانشگاه های ما جای پای داشته باشند. اگر ما آنها را پیدا کردیم جزا می دهیم. آموزگاران پیشینه این اظهارات را محکوم می کنند. من پیام سرپرست وزارت معلومات عالی حکومت طالبان را شنیدم و از آن آزرده و متاسفم. به وحشت آمدم که در افغانستان تحصیل به چنین سطح پایین افتیده است. در این بین وزارت معلومات عالی حکومت طالبان اعلام کرد که دختران صنف‌های 12 بعد تعطیل 1.5 ساله باید در یک روز مقرر شده امتحان سپرده تحصیل را ختم کنند. دختران دوام 1.5 سال از تحصیل در مکتب‌ها محروم بودند. ناگهان به آنها 3 روز وقت دادند که از 11 فن امتحان سپارند. در چنین شرایط یگان دانشجو نمیتواند با سری آرام و تازه امتحان سپارد. صرف نظر از اعتراضهای داخلی و بین المللی حکومت طالبان در مکتب‌های افغانستان را برای دختران از صنف 6 بالا بسته است.
یک بیولوگ اوکراینی معلوم کرده است که در پی جنگ روسیه در کشورش تقریباً 50,000 دلفین بحر سیاه کشته شده است. ایوان روسوف طبیعتشناس اوکراینی را جسدهای زیاد دلفین‌های به دهشت آورده است که دریا آنها را به ساحل افکنده است. ترکش‌ها و مینه‌ها و موجگیرهای قوی کشتی‌های نظامی روسیه برای عالم نباتات و حیوانات زیر آبی فلاکتبار بودند. زرنگزی نوروزشاه گزارش می‌دهد. ایوان روسوف 40 سال باز در ساحل بحر سیاه اوکراین زندگی جانوران زیریابی را می‌آموزد. این دانشمند میگوید بعد حمله روسیه به اوکراین او شاهد منظره‌های دهشتناک شده است. در مجموع طبق حساب‌های ما از 50 تا 100,000 دلفین‌ها کشته شدند. برابر آغاز جنگ در اوکراین آب جسدهای جانوران زیادی را به ساحل نزد باغ ملی توزلوفسکی لیمانی برآورده است. تنها در همین قسمت ساحل بحر سیاه در حدود باغ ملی ما جسد 12 دلفین کشته شده را پیدا کردیم. تا آغاز جنگ ما یگان جسد مشاهده نکرده بودیم. با گفته روسوف دلفین ها بر اثر ترکیش مینه ها و ضربه های موجی در زیر آب فوتیدند. اما بیشتر از همه موجگیرهای قوی که در کشتی های روسیه استفاده می شوند برای دلفین ها مرگاور بودند. این موجگیری ها به کار سیستم صفتی دلفین ها آسیب رسانیده عملا آنها را نابینا می کنند. آنها در بحر راه خود را گم کرده و نمی توانند ماهی دارند. از گرسنگی روز تا روز لاغر و مسئولیت بدنشان ضعیف می شود. روسوف قریب تمام دوره جنگ را در همین کلبه چوبین مشاهده‌ای سپری کرده است. با گفته وی به این ممنوعگاه بیش از 200 گلوله افتیده است که در نتیجه سوختار به عمل آمده مانع لانه‌گذاری و افزایش نسل چند نوعی پرنده ها شده است. مبارزه برای جزیره مور که 40 کیلومتر دورتر از این ممنوعگاه جایگیر است برای طبیعت و محیط زیست زیانی بسیار رساند. وقتی بحر سیاه را بمباران کردند ما این را احساس کردیم. چون این تصور میشد که گویا بینا از جایش میجهد و باز به زمین بر میگردد. اگر تخمین های این دانشمند درست باشد شاید از 250,000 دلفین بحر سیاه 3/1 آنها در نتیجه جنگ نابود شدند. حالا محافظان طبیعت این دلیل ها را جمع آوری دارند تا روز اوکراین تواند علیه روسیه برای زیان بزرگی رسانیده‌اش به محیط زیست به دادگاه‌های بین المللی شکایت برد. روسوف با همکارانش باقی مانده های دلفین ها را جمع آوردند تا آنها را در آزمایشگاه های آلمان و ایتالیا تشخیص کنند. ما مجبور بودیم این دلفین را از ساحل بحر گرفته برای تشخیص فرستیم تا دقیق کرده شود که او در چه شرایط و از چه سبب فوتیده است. محققان میگویند 30 سال لازم است تا شمار دلفین ها دوباره برقرار و به سطح قبلی خود رسانده شود. آن هم در صورتی که اگر برای این کار چاره‌های ضروری اندیشیده شود. روسوف پیشنهاد دارد که در اوکراین در مساحت 300,000 کیلومتر مربع ممنوعگاه بنیاد شود که برای زندگی جانوران بحری امن باشد. ممنوعگاه بزرگ آبی باشد که در آن به دلفین ها یگان ضرر رسانیده نشود. آنجا ماهیگیران و ویران کنندگان طبیعت دسترسی نداشته باشند و از همه مهم در آن جنگ نباشد. دلفین ها از ماه مارس تا اکتبر به این قسمت بحر سیاه می آیند. برای زیاد کردن نسل آنها به آرامی نیاز دارند. طبیعت شناس اوکراینی می خواهد که پس از جنگ پرزیدنت برای بنیاد ممنوعگاه امن برای جانوران بحری دستور دهد. برنامه اخبار آزادی در همین جا به پایان می رسد، ولی خبر و گزارش های نو و تازه را از سامانه رادیوی آزادی و در صحیفه های ما در فیسبوک و اینستاگرام، توییتر و تلگرام و تیک توک و ادناکلاسنیکی پیگیری کنید. اگر خود شما هم شاهد خبر و حادثه هستید و می خواهید با ما در میان گذارید، با رقم های رادیوی آزادی در واتساپ و تلگرام تماس گیرید. خداحافظ.